تو این دنیای پر از عدد صحبت با شما میچسبه چقدر. به من عصبی، به من بیادب، به من بی سند، به من بی عصب، به من پی قلم رو، من جنگ طلب، به من پی کت، من پی سلطنت. اما جلو شما وامیستم عقب، شما قور بزن فقط سر من نابلد. دیگه سر به بهار و گلاش نمیزنم وقتی که دارم یه گل سر ازتون. بوی بهشتو میده که نفسم حبس، خودم خوابیدم ابد. به صداتون داره گوش من عادت، نمیدونم این خوبه یا که بد، که حرفاتون میره تو کته این قامت. این همه راحت میفهمن نال منو، فقط این چاهیای سرد داخل حضورتون میکنه حواسم و پرت، میترسونه منو حتی دیدن ساعت. با اجازتون دورم پره از ساقیای خوب و ما اخماتون میکنه ساق پامو خورد. همون اخما که دزدید قاپ ما رو زود، حتی سابقه دارا گفتم بی سابقه بود. میگفتن نخوری گول براروشو، برات نکنه تله موشو. تا تو من تیمور چنگیز اسکندر شما بزرگ کردی داریوشو. چشماتون چه قانونایی از ما شیکون، حرف میزنن که میگم حق با ایشون. حتی نکنین دستکاریشون، با شعر میکنم نقاشیشون. آخر دوخت ما رو به هم همین خیال بافیا که الان میخوام بشه این گره کورتر. شاید جسمم دنبال هر چی بدوه، اما سمت شما میکشه روحمون پر. میخرر دردی رو این پیکر به جون، تا اسمتون نره اپیکم بیرون. ما که زور بازومون دایم رو ایول میموند، الان بدون شما میشه این ایکل بیرو. دلم میکنه کیف با شما که میخوام وقت بگذرونم ای با شما، نه که هر روزمون باشه عید با شما، نه اما میچسبه هر پیک با تو. حتی تلخی الکل با تو شیرین در کل. خبر نداره اینجا زنجیر از قول، اما به کسی نمیدیم بدون هم قول. نه تو صد دراهمی، نه من میسازم برات در آهنی. دیگه بهشتشون ارزونیشون وقتی تو هم گناهمی. نمیرسه زورم بهت، وابسته از جونم بهت. نمیزنم حرفای کوبنده به تاخه، شده خونم دلت درچی گردن کلفتر، سر به زیرتر تو افقی که ما موندیم عمودی تر. اتفاقا احساسیم برای چیزی که نشه خرید با زر و زیور. درست هم اینجا دستم پیش همه رو شد، مثل زخمی که پاک میکنن خونه روشو. همه کنجکاوه این جنگ و آرامشو بین من گوشه نشین و شما بازیگوشو. حالا که همه دوست دارین بدونی رنگ و بوشو، که اصلا کجا این آدم با ایشون روبرو شد. بشینین تو تعریف کنم مو به موشو، همه چی از یه مو شروع شد. انگار بینمون بود پیوند خونی، با این که نداشت کسی از کسی نشونی. تو اون اوج گرونی که میشد جون و ارزونی، وقت عمل بود نکوری و خط و نشونی. تا بدیم آسین و ما بالا پر خونه تکونی، دیدم ایشون شالشو بسته دور پیشونی. خلاصه دختر و پسر میجنگید در و جوونی، که یهو همه فریاد زدن تو دیدشونی. قانونی میبردن منو قپونی، همین کسایی که وجدان تو خونشونی. حتی ترس بهم میگفت باید قوی بمونی، چون کم کم شاب خونک و مهمونشونی. تا گفتم جناب دستمو داری میشکنی، دستای لطیفه یه خانوم شو تعریف شومی. یه خانوم که انگار من جیگر گوششم، طوری که خودم پرسیدم مگه کیه ایشونی. ازت ممنونم دختر خانوم، شما کاری کردی احساس برد از قانون. ما این که تو جیبامون بوده جفت دستامون، الان با شما جیم جفت و تا نقطش جا موند. باید بدون این شهر که هر روز میخوامت یه دونه بیشتر، اونم تو این کشور بدون پیشرفت.